Islamic Research Center. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. प्रोग्राम खुदरा तरीक़ी इंटरनेशनल इस्लामिक रिसर्च सेंटर स्टूडियो आगाज़ में करें। इन्नल हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الذين يظنون انهم ملاقو ربهم، آنانی که یظنون یقین دارن، یقین میکنن، انهم ملاقو ربهم، این که یقینا روز قیامت با پروردگارشان ملاقات میکنن. و انهم الیه راجعون، اور یقینا آنها طرف خداوند رجوع میکنند، رجوع کننده هستند. الذین، آن اشخاصهایی که یظنون در بعض اوقات به معنای یقین هم می آید، در بعض اوقات به معنای گمان و در بعض اوقات به معنای یقین. اینجا به معنای یقین است. آن اشخاصهایی که گفت خدا را و رسول خدا را شنیدن، عمل کردن، ایمان آوردن، تصدیق کردن، یقین کامل دارن، اعتقاد کامل دارن که ما یک روز نزد خداوند، پیش خداوند حاضر می شویم، همراه خداوند در متعلق اعمالمان حساب و کتاب می شود. و انهم الیه راجعون، و آنها هم یقین دارند زمانی که گفتی خدا و رسول خدا در هر محفل مجلسی که بده باشد یا در اعمال و کردارشان، آنها به این سخن، به این واقعه آگاهی دارند، خبردار هستند، متیقین می باشند که ما زندگی ما برای چند روزه می باشد، این زندگی به بقا فانی زندگی است و ما رجوع به طرف خداوند میکنیم. رجوع ما واپس بازگشت ما طرف خداوند می باشد. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم. این بار دوم است که این آیت مبارکه تکرار می شود. ای اولاد یعقوب، ای اولاد یعقوب، یاد کنید آن نعمت را که من بر بالای شما احسان کردم، انعام کردم. آن نعمت را یاد کنید. التي انعمت علیکم، آن چنان نعمتی که من احسان و انعام بر بالای شما کردم. و انی فضلتکم علی العالمین، و یقینا ما شما را فضیلت دادم بر عالمین، بر زمانه خودتان. عالمین مراد زمانه و وقت آنها، چرا که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و امت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم بهترین امت این را خداوند گفته است. کنتم خیر امت در سورت آل عمران. امت محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را بهترین امت، اوسط امت گفته است که شما بهترین امت می باشید. صفت شما این است که تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. شما امت محمدی مردم را به نیکی دعوت می دهید و از فحشا، راههای غلط، منکرات مردم را باز می دارید. لہذا بنی اسرائیل را که خداوند گفته است فضلتکم علی العالمین، بر زمان، بر آن وقت، بر آن زمانی که آنها وجود داشتند، بر آن وقت اشاره است. اگر فضیلت اینها بر تمام عالمین بده باشد، امکان دارد از این بنی اسرائیل خیلی انبیاء و رسول و علماء خداوند پیدا کرده است. چنانچه
موسی علیه السلام برای قومش میگوید و اذ قال موسی لقومه اذکروا نعمت الله علیکم اذ جعل فیکم انبیاء و جعلکم ملوکا و آتاکم ما لم یؤت احد من العالمین. ای قوم من، نعمت خداوند را شما یاد کنید، آن چنان نعمتی که از جمله شما، از وسط شما، از نسل اولاد شما انبیا خداوند آفریده است و شما را ملکیت بادشاهت داده است، ملوکیت بادشاهت داده است و همچنین آن اشیاهای را، آن انعامات احسانات را که برای شما کرده است برای کسی دیگر نکرده است. این بسیار فضیلت می باشد. در حقیقت اگر انسان فکر کند در این بنی اسرائیل خداوند از جمله از نسل بنی اسرائیل خیلی انبیا پیدا کرده و همچنین بادشاهت برای اینها داده و علاوه از این خیلی انعاماتی که خداوند برای این بنی اسرائیل کرده است برای هیچ فرد هنوز نکرده است. لہذا فضیلت یقینا با این مردم الله نے بسیار فضیلت عظیم بزرگ کرده است. انعامات و احسانات خداوند برای مردم کرده است. اینجا الله رب العالمین ارشاد می فرماید بعد از یاد آوری انعاماتش و احساناتش گوشزد کردن برای بنی اسرائیل اولاد یعقوب علیه السلام، الله رب العالمین در وسط من حیث تخویف ارشاد فرموده واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا، بترسید از آن روزی که بدله داده نمی شود یک نفس در مقابل نفس دیگر هیچ گونه. واتقوا، بترسید یوما آن روز را که لا تجزی نفس عن نفس، در بدله دادن نمی شود مقابل یک نفس دیگر را، ولا یقبل منها شفاعه، از آن شخص قبول هم نمی شود سفارش، ولا یؤخذ منها عدل، از آن و در مقابل آن نفس کدام بدله فدیه هم گرفته نمی شود، ولا هم ینصرون، کدام مددگار نمی باشد که آن را از عذاب الهی خلاص یا نجات بدهد. در دنیا یک شخص در قید می باشه یا در گرفت صدای می باشه، به خاطر رهایی آن شخص تقریبا 4 صورت، 4 حالت می باشد. اول اینکه مقابل آن شخص را داده جانبین اگر قید بده باشد، دشمنی بده باشد، جانبین تبادله کرده رها می شود. دوم اینکه اشخاص معتبر معظم قابل رتبه بده باشد سفارش کند، سفارشان را شنیده می شود، آن شخص را رها کرده می شود. سوم اینکه مال متاع دنیا را داده آن شخص را می تواند که از آن قید یا آن صدایی که بالاش صادر شده است رها و خلاص شود. چهارم این که کدام قوت و نیروی بازوی داشته باشد، پهلوان بده باشد، با اون قوت نیروش می تواند به زبردستی با طاقت و تواناییش جانب مقابل را زده نفر خود را، شخص خود را آزاد بسازد. الله رب العالمین برای اینها آگاهی می دهد، خبردار می کند که این معاملات در دنیا می باشند، در آخرت امکان ندارد. در آخرت این عملها، این حالتها، این صورتها امکان ندارد. فقط الله رب العالمین عمل انسان را دیده مطابق عملش فیصله میکند.
اگر در گرفت خداوند شخص وارد شود، آن روز هیچ نفس در مقابل نفس دیگر تبدیل کرده نمی شود، داده نمی شود که یک نفس را، یک جان را ده، جان دیگر را رهایی، خلاصی، نجات میسر شود از عذاب الهی، از جهنم. این چنین امکان ندارد. و یا شخص معتبر کلان صاحب رتبه و مقام بده باشه، سفارش کند پیش خداوند، این چنین هم سفارش قابل قبول نیست. آن روزی است که شفاعت اگر است، اون شفاعت کبرا می باشد که الله بر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اجازت می دهد برای امتها شفاعت میکنه. لیکن علاوه از این هیچ فرد نمیتواند که نزد خداوند من حیث سفارشی جور شود و نفر خود را یا جان کدام شخصی را از جهنم آزاد کند. سوم آن که مال متاعی دارد، چنانچه در قرآن کریم الله رب العالمین در شان کفار ارشاد فرموده است: ولا يقبل منهم، به زمین، روی زمین و با این مافیهای زمین اگر زیورات بده باشد، قیمتی اشیا بده باشد، مال متاع دنیا بده باشد، سرمایه بده باشد، نزد خداوند این تمام مال متاع، روبت، دینار را، ثروت، سرمایه را پیش کرده شود، الهی این سرمایه را گرفته این شخص را از عذاب خودت آزاد بسازد، این هم قابل قبول نیست، الله نمیپذیرد. و چهارم درجه طاقت و توانایی است. در روز قیامت هیچ فرد نه طاقت دارد، نه توانایی دارد، نه پهلوانی بدر میخرد. اگر طاقت است، قوت است، صاحب انتقام است، فقط یک واحد لا شریک می باشد. علاوه از او هیچ فرد نمیتواند که قوت بازوی خود را استعمال بکند، بیکس به سهارا می باشند. لہذا این چهار حالتی که در دنیا هست در میان انسانها وجود دارد، این چهار حالت در روز آخرت برای انسان فایده‌مند نمی باشد. و اذ نجیناکم من آل فرعون یسومونکم، ای بنی اسرائیل یاد کنید آن نعمت را که من زمانی که شما را نجات دادم از آل فرعون. یاد داشته باشید آل یکی آل است یکی اهل، این در مقامش بحث می شود. ای اولاد یعقوب یاد کنید آن نعمت را که من بالای شما انعام کرده بودم. نجیناکم، زمانی که من شما را نجات دادم از آل فرعون. یسومونکم سوء العذاب، میرسانیدند آنها به شما بدترین سزا، بدترین عذاب. آل فرعون و آل فرعون به شما بدترین، سختترین سزا میرسانید. یذبحون ابناءکم، از آن بدترین سزاهای فرعون و آل فرعون این بود که قتل میکردند بچه های شما را. و یستحیون نساکم، زنده میگذاریدند دخترهای شما را. و فی ذلکم بلاء من ربکم عظیم، در این بسیار آزمایش عظیم بزرگ می باشد. در این واقعه، در این حالاتی که بالای شما از طرف آل فرعون صورت می گیرد، بسیار امتحان، آزمایش سخت عظیم می باشد. از من ربکم، از طرف خداوند، از طرف خداوندی که او عظمت و بزرگی والا می باشد. الله رب العالمین برای بنی اسرائیل گوشزد میکنه، یادآوری میکند که شما فراموش نکنید زمانی که من شما را از فرعون و آل فرعون نجات دادم، بسیار تکالیف، رنج، غمها، مشکلات با شما وارد میکردند، شما را بسیار عذابهای سنگین،
کارهای سخت مشکلات سر دچار میکردن. یکی از آن جمله یک واقعه که در بعض کتب تفاسیر ذکر می شود. فرعون یک خواب دید که از طرف فلسطین، طرف مصر، از طرف فلسطین طرف مصر یک آتش در داده شده است و آتش طرف مصر داخل می شود و در خانه های قبطی داخل می شود، در خانه های بنی اسرائیل نه. آتش در خانه های بنی اسرائیل داخل نمی شود. قبطی طرفدار قبیله فرعون بود، بنی اسرائیل قبیله طرفداران حضرت موسی علیه السلام بود. آن آتش در خانه های قبطی داخل می شد. زمانی که تعبیر این را دریافت کرد، تعبیر را چنین تعبیر کردند که از بنی اسرائیل یک شخص پیدا می شود، آن شخص حکومتی تو را، خدایی تو را از بین می بره، تو را تباه و برباد می کنه. بالاخره فرعون لشکر خود را تیار کرد و در تمام خانه ها گشت می کردند. برایشان حکم داد هر اولادی که از بنی اسرائیل تولد می شود، اگر بچه است فی الفور قتل کنه، از بین ببره، بکشش. اگر دختر است آزاد بگذارش، زنده بگذارش. قتل اولاد به خاطر این بود که قوت نیرو بنی اسرائیل زیاد نشود. خوف میکرد که از اینها کدام شخصی وجود میاد حکومت مرا از بین میبره. دخترها را چرا زنده میگذاشتند؟ به خاطر عیش و عشرت فحاشیشان. و فی ذالکم بلاء من ربکم عظیم. در این حالات بسیار امتحان بود، بسیار امتحان و آزمایش بود از طرف پروردگار شما که بسیار بزرگ می باشد. اگر یقینا در این حالات شما فکر کنید از خداوند هیچگاه فراموش نافرمانی نمی کنید، لیکن انتهای جای تعجب افسوس است که با این انعامات، با این فضیلتها شما چنین غافل می باشه، نافرمانی خدا را میکنه و نافرمانی رسول خدا را میکنه. قرآن کریم نزولش در نزد پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم از مکه مکرمه تا مدینه منوره، در آن زمان یهودی مردم وجود داشتند در اطراف مدینه منوره، لیکن خباثتشان، غلاظتشان، فتنه و فسادشان در میان مسلمانها از طرف منافقین، اینها کوشش میکردند که با رسول خدا و صحابه کرام تکالیف را وارد کنند و بخواهند که اینها را از بین ببرند. لیکن الله رب العالمین خباثت اینها را واضح ساخت برای پیغمبرش و برای اینها یادآوری میکنه شما آن زمانه که بالای شما گذشته، آن حالات را، آن انعامات احسانات را یاد کنید، نافرمانی نکنید. چیزی که پیغمبر خدا برای شما میگوید، شما اهل علم، اهل تورات انجیل می بوده باشید، صاحب کتاب می باشید، شما این کار را نکنید، این کار خوبی نیست. نافرمانی آخر خاتمه، سرانجام نقصان برای خود شما می باشد. و اذ فرقنا بكم البحر فانجیناکم و اغرقنا آل فرعون. ای بنی اسرائیل، یاد کنید آن زمان را که ما دریا را دو حصہ کردیم
پاره کردیم برای شما. فانجیناکم، ما شما را نجات دادیم. و اغرقنا آل فرعون، فرعون و آل فرعون غرق کردیم. و انتم تنظرون، شما در آن حالت با چشمای خودتان مشاهده می کردید، می دیدید که فرعون و لشکر فرعون در دریا غرق شدند. و اذ فرقنا بكم البحر، زمانی که مقابله در میان ساحرها حضرت موسی علیه السلام صورت گرفت. ساحرها شکست خوردن، ایمان آوردن به موسی علیه السلام. فرعون برای ساحرها گفت که این معلم شما معلمی است که قبلا شما در پیش یزید تعلیم میکرده، این بسیار معلم کلان شما می باشه، شما در نزد از این سحر جادو آموخته، پیش از این شما را تعلیم می داده، لہذا من شما را زنده نمیگذارم. دست و پایتان را خلاف بریده در شاخه های درخت های کجور خرما آویزان میکنم، چنانچه در سورت طه در بعضی سورتها می آید انشاءالله. الله رب العالمین اشاره به آن واقعه میکند. فرعون، خداوند برای موسی علیه السلام گفت از طرف شما حرکت کنید، و زمانی که اینها حضرت موسی علیه السلام همراه قومش بنی اسرائیل گرفته حرکت کرد، از شهر مصر خارج شد. اینجا پیش رو دریای نیل یا بحر احمر گفتنی یک شاخ آنجا آمد. پیش رو دریا است و قوم چون که ایمانشان کمزور می باشه، یوشع بن نون هم است، این هم می گوید موسی ما به تو یقین داریم، گفتار شما را غلط نمی شماریم، ما در شان شما کدام تکذیب نمی کنیم، چیزی که شما امر میکنید مطابق آن ما خاموش می باشیم. الله رب العالمین برای موسی علیه السلام حکم داد، حتی این که فرعون همراه لشکرش دنبال شد. خبر برای فرعون رسید که موسی قومش را گرفته و حرکت کرده است. فرعون لعین تمام لشکر خود را تیار کرد، با غرور تکبریش خود را من حیث الله معبود می دانست، نعوذ بالله من ذلک حرکت کرد. زمانی که لشکر دنبال بنی اسرائیل آمد، بنی اسرائیل لشکر فرعون را دیده اینجا خوف کردند، ترسیدند که پیش رو دریا می باشه، عقب سر ما پشت سر ما فرعون همراه لشکرش می باشه، اینجا ما تباه و برباد می شویم. موسی علیه السلام برای قوم گفت شما غمگین نکنید، خداوند همراه ما است. الله رب العالمین برای حضرت موسی حکم داد که شما با این عصایی که در دستان داره در دریا بزنید، دریا به دو حصه می شود، پاره می شود، بالاخره مثل کوها بلند شد، در هر دو جانب راه هموار شد، خشک. حضرت موسی همراه قومش از داخل دریا شدن، از دریا خارج شدن. زمانی که حضرت موسی مکمل خارج شد همراه قومش، فرعون لعین حالت دید، گفت که ما هم دنبال می شویم، از مرگش خبر ندارد که ما در این دریا غرق می شوم. غرور و تکبری که داشت، الله رب العالمین لشکر فرعون و لشکرش مکمل در دریا زمانی که داخل شدند، برای دریا الله رب العالمین حکم کرد. دریا زمان حکم خداوند را شنیده، موجه های تلاطم
بالای فرعون و لشکر فرعون وارد شد که اینها پیش روی بنی اسرائیل و انتم تنظرون، شما مشاهده میکردید و چشمای خودتان میدیدید که فرعون و لشکر فرعون غرق شده روانستند. افسوس به این که شما این حالات، این کیفیت ها را دیده با وجود اینهان مکاریت دجالیت خود را، حیله سازی خود را نمیگذارید، با الله و رسول خدا ایمان نمیارید. این افسوس است که دنیا خود را تباه میکنید، آخرت خود را هم تباه میکنید. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين